قله نفت قسمت آخر. قله نفت چرا پدید می آید؟ این پرسشی است که پاسخ به آن مفهوم تئوری قله نفت را گویا می کند. پایه‌ای ترین موضوع برای تولید نفت کشف منابع نفتی است. هرچه میدانهای نفتی بیشتری کشف شود، به همان میزان می توان تولید را بالا برد. این در حالی است که نقطه اوج کشف میدانهای نفتی در دهه 1960 بود که به طور میانگین نزدیک به 55 میلیارد بشکه نفت در سال برآورد می شود. پس از دهه 1960 روند کشف میدانهای نفتی به طور پیاپی در حال کاهش بوده. در بین سالهای 2002 تا 2007 هر ساله کمتر از 10 میلیارد بشکه نفت کشف شده. البته گزارش رویتر در سال 2010 مقداری خوشبینانه تر بود. تا سال 2010 روند کشف میدانهای نفتی جدید به طور میانگین بین 15 تا 20 میلیارد بشکه در سال رسیده است. پس به خوبی گویا است که جهان ما در زمینه کشف میدانهای جدید نفتی در سراشیب قرار دارد. در حال حاضر تمام میدانهای ساده نفت و گاز در جهان پیدا شدند. اکنون زمان پیدا کردن و استخراج نفت از بخش‌های سخت‌تر و پرچالش‌تر طبیعت رسیده. یکی از رؤسای پیشین شرکت نفتی شل نیز میگوید این کاملا روشنه که دیگه وقت زیادی برای پیدا کردن نفت ارزان قیمت وجود نداره. تمام نفت‌های پیدا شده جدید گران‌تر خواهند بود. البته قله نفت به معنای پایان نفت چاهان نیست، بلکه قله نفت نقطه اوج توان تولید نفت است. پس از رسیدن جهان به نقطه قله نفت، بحران‌های مالی و اقتصادی در جهان در کمین دولت‌ها، شرکت‌ها، بازار و تمامی دنیای اقتصاد خواهند بود. حال پرسش این است: با توجه به بحران مالی و اقتصادی در آغاز هزاره سوم، آیا جهان ما به قله نفت رسیده است؟ در سال 1974 کینگ هوبرت، مبتکر تئوری قله نفت، پیش بینی کرد که قله نفت در سال 1995 فرا خواهد رسید. اما در سالهای پایانی دهه 1970 و سالهای آغازین دهه 1980 مصرف جهانی نفت کاهش یافت. علت ساخت خودروهایی با مصرف سوخت کمتر و استفاده از برق و گاز برای گرمایش بود. اما بار دیگر در میانه دهه 1980 نمودار مصرف جهانی نفت رو به بالا رفت. بنابراین سال 1995 شاهد رسیدن جهان به قله نفت نبود. امروز پیشبینی ها در مورد زمان قله نفت به صورت سه دسته کلی است. قله نفت در سالهای آغازین هزاره سوم فرا رسیده است. به زودی جهان به قله نفت می رسد. با ثابت ماندن تولید در سطح کنونی برای سالهای طولانی، زمان رسیدن قله نفت به عقب خواهد افتاد. اما تمامی این نظریه ها در یک نقطه باوری مشترک دارند. قله نفت پدیده ایست که جهان از آن گریزی ندارد. بنابراین اگر اختلافی هست، تنها بر سر زمان قله نفت است. تعدادی از کارشناسان بر این باورند که تنها پس از رسیدن به قله نفت میتوان به وجود آن پی برد. مات سیمنز یکی از این کارشناسان است که در کتاب شفق در صحرا میگوید نقطه قله نفت یکی از رخدادهای غیر شفافه که تنها پس از رخ دادن میتونیم به اون پی ببریم، اون هم با نگاه و بررسی گذشته نفت. در نتیجه اگر بخوایم صبر کنیم تا قله نفت رو ببینیم و بعد در پی راه حل جایگزین بریم، اقداممون بسیار دیر خواهد بود. برخی از پیشبینی ها در رابطه با زمان قله نفت خوشبینانه است، چرا که آنها زمان رسیدن جهان به قله نفت را پس از سالهای 2020 برآورد می کنند. معنی این برآورد این است که جهان فرصتی دارد تا انرژی های جایگزین را تا پیش از رسیدن قله نفت گسترده کند. البته اگر دولت ها و شرکت های بزرگ حاضر شوند از منافع کوتاه مدت خود بگذرند و هزینه این جایگزینی را بدهند.
اگر این جایگزینی انجام گردد، جهان ابتدا شاهد روند افزایش قیمت نفت خواهد بود. اما در نقطه‌ای که منابع انرژی جایگزین به میزانی مناسب جای نفت را بگیرند، بردار قیمت نفت روند کاهش را تجربه خواهد کرد. پیشبینی‌های دیگری هم در رابطه با قله نفت وجود دارد. یکی از این پیشبینی‌ها نظریه است که آژانس بین‌المللی انرژی ارائه داده. بر پایه این نظریه، جهان در سال 2006 به قله نفت رسیده است. معنای این حرف این است که اکنون ما در قسمت روبه پایین منحنی هوبرت قرار داریم. حرکتی پرشتاب به سوی بحران‌های دم‌افزون. هنگامی که در سال 2008 نمودهای از رکود اقتصادی جهانی همراه با بالا رفتن بیشتر قیمت نفت دیده شد، این نظریه تقویت گردید. پیامدهای رسیدن جهان به قله نفت. از زمان انقلاب صنعتی، سوخت‌های فسیلی یکی از عوامل شکوفایی و پیشرفت سریع اقتصاد بوده است. از این رو، هرچه فناوری و دنیای صنعت جلوتر آمد، استفاده از سوخت‌های فسیلی به ویژه نفت افزایش یافت. در پایان سده 20 نفت در شریان‌های اقتصاد جهان جاری بود. تا سال 2003 نفت ارزان چرخ‌دنده‌های اقتصاد دنیا را می‌چرخاند. اما در سال‌های پس از آن دیگر نفت ارزان تجربه نشد. بسیاری از کارشناسان بر این باورند که دیگر حتی فکر نفت ارزان را هم نباید کرد. این وضعیت جوامع صنعتی را به شدت تکان داد. بسیاری از اتاق‌های فکر سازمان‌های تحقیقاتی علت کاهش رشد اقتصاد کشورهای صنعتی را گرانی سوخت عنوان کردند. افزایش سرسام‌آور بهای نفت شرکت‌های بزرگ را زیر فشار خرد کننده قرار داد. رشد اقتصادی به معنی درآمد بیشتره. بنابراین هر دولتی در دنیا تمایل داره پروسه رشد ادامه داری داشته باشه. در دنیای اقتصاد امروز هم نفت یکی از پایه‌ترین الزامات این رشده. درباره موضوع رشد اقتصادی فقط هم بحث درآمد بیشتر نیست. موضوع خیلی بنیادین تر از این هاست. در صورتی که این رشد وجود نداشته باشه، اقتصاد جهانی ورشکسته میشه. چرا؟ برای نمونه تصور کنید در هر کشوری امسال رشد اقتصادی وجود نداشته باشه. در اون صورت تمامی هزینه‌های گزافی که در سال پیش سرمایه گذاری شده بود هیچ بازدهی نخواهد داشت. مردم و شرکت‌هایی که سرمایه گذاری کرده بودند انتظار دارند کارخونه‌ها، مراکز فروش و بخش‌های مختلف صنعتی توانمندی این رو داشته باشند که بازدهی بالاتری به دست بیارن. اما اگر رشد اقتصادی نباشه، خبری از بازدهی بالاتر هم نخواهد بود. پس همه به این فکر می‌کنن که ارزش این رو نداره که برای سال آینده سرمایه گذاری کنن. نتیجه بالا رفتن رشد اقتصادی در دنیای وابسته به نفت امروز نیازمند افزایش پیاپی تولید نفت است. اما تئوری قله نفت میگوید پس از رسیدن به نقطه قله نفت دیگر نه تنها افزایش تولیدی در کار نخواهد بود، بلکه جهان با روند کاهش تولید نفت دست و پنجه نرم خواهد کرد. این تهدید شرکت‌های بزرگ را واداشت تا از دولت‌های خود بخواهند برای افزایش تولید نفت روی اوپک فشار بیاورند. اما پاسخ اوپک یک جمله بود: این کاری بیهوده است. از دید اوپک، افزایش تولید نفت تنها باعث پر شدن انبارهای ذخیره می شود. در نتیجه نمی تواند قیمتها را کاهش دهد. از نظر بسیاری از اقتصاددانان، وضعیت پرچالش کنونی نشانه رسیدن نقطه زمانی قله نفت است. یعنی که جهان در تمامیت به بالاترین حد تولید نفت خود رسیده و از این پس تولید نفت روند کاهش را طی خواهد کرد. این در حالی است که به خاطر پیشینه وابسته بودن اقتصاد جهان به نفت، روز به روز بر تقاضای نفت افزوده می‌گردد. برایند دو وضعیت کاهش تولید به افزایش تقاضا، بالا رفتن روزافزون قیمت بشکه‌های نفت است. رسیدن به نقطه قله نفت، آمریکا و جهان رو با یک ریسک بزرگ و بی‌سابقه در مدیریت روبرو می‌کنه. با رسیدن به این نقطه، قیمت سوخت مایع به میزان زیادی بالا خواهد رفت. بدون یک طرح کاهش قیمت، هزینه سیاسی، اقتصادی و اجتماعی این مسئله باور نکردنی خواهد بود. منظور از طرحی برای کاهش قیمت چیست؟ بر پایه این گزارش، منظور این است که دست کم 10 سال پیش از رسیدن جهان به نقطه قله نفت، باید اقدامات لازم صورت گیرد.
این اقدامات هم چیزی نیست جز یافتن انرژی‌های جایگزین. البته همخوان کردن دنیای کنونی با انرژی‌های جایگزین در گستره‌ای بزرگ کاری دشوار و پرچالش است. برای نمونه ما تا امروز ساختمان‌هایی طراحی کردیم که نیاز به روشنایی و گرمایی دارن که از انرژی فسیلی گرفته میشن، چون سوخت فسیلی همیشه بوده و خیلی هم ارزونه. بنابراین ایجاد تغییرات جدی برای جایگزین کردن انرژی فسیلی، اون هم برای کشورهایی که میزان زیادی سوخت فسیلی استفاده میکنن، بسیار سخت خواهد بود. البته در این بحبه که دنیای اقتصاد از واژه قله نفت به خود میلرزد، برخی هم هستند که به قله نفت خوش آمد میگویند. آنها فعالان محیط زیست هستند و بر این باورند که قله نفت دنیای اقتصاد را مجبور می کند که در پی انرژی های جایگزین باشد، انرژی هایی که مانند سوخت های فسیلی آلوده کننده محیط زیست نباشند، انرژی های پاکی مانند انرژی خورشیدی، انرژی باد و انرژی زمین گرمایی. این عکس کارشناس استرالیایی محیط زیست دیوید هولمگرن هست. او با لبخند به طبیعت نگاه میکند. عبور جهان از قله نفت میتونه تأثیرات مثبت زیادی برای محیط زیست داشته باشه، البته به این شرط که کشورها دوراندیشی کنند و از الان به فکر انرژی های پاک جایگزین برای نفت باشند. اکنون با توجه به اینکه به باور کارشناسان جهان ما یا به نقطه قله نفت رسیده یا در آستانه آن قرار دارد، باید پرسید که دنیای اقتصاد آیا در فکر اقدامی جدی می باشد؟ اقدامی که لازمه آن جایگزین کردن انرژی حاصل از نفت با انرژی های پاک است. ما باید به نحوی عملکرد فعلی خودمون رو نگاه کنیم و ببینیم چطور میتونیم جامعه‌ای به وجود بیاریم که بتونه بدون انرژی فسیلی کار کنه و پیش بره. پس به این نتیجه میرسیم که از نظر اقتصادی باید عملکرد جامعهمون رو در مورد خیلی از پدیده‌ها و کارها به طور بنیادین تغییر بدیم. حال باید دید آیا دولت مردان در پی این خواهند بود تا با راه حلی بنیادین وابستگی جهان به انرژی حاصل از نفت را کاهش دهند؟ آیا جهان ما در آینده نزدیک شاهد جایگزینی انرژی‌های پاک با انرژی حاصل از نفت می باشد؟ یا منفعت اقتصادی و سیاسی روز باز هم مانعی برای پیدا کردن راه حلی بنیادین برای خطرات خرد کننده پدیده قله نفت خواهد؟ اما درست در زمانی که کارشناسان برآورد می کنند جهان یا در آستانه قله نفت قرار دارد و یا از آن گذشته است و بنابراین قیمت نفت باید رو به افزایش بیشتر بگذارد، از خرداد ماه سال 1393 قیمت نفت 20% کاهش داشته است، امری که در 4 سال گذشته بی سابقه می باشد. حال پرسش این است که آیا این روند کاهش قیمت نشان دهنده اشتباه در برآورد رسیدن جهان به قله نفت توسط کارشناسان است؟ یا این روند کاهش تنها یک گذار کوتاه میان فراز و نشیب های بازار نفت می باشد؟ شاید هم صحنه جهان امروز که در کوره دگرگونی های بزرگ و سریع است بر قیمت نفت تأثیر گذاشته و آن را به طور موقت یا دائم کاهش داده است. اما هرچه باشد، قله نفت یک واقعیت سرسخت است که زنگ های هشداری آن از آغاز هزاره جدید به صدا درآمد.